بسم الله الرحمن الرحیم. ادامه کتاب مسلطاب تجلی حقیقت در اسرار فاجعه کربلا به قلم قدرت حضرت آقای حاج سلطان حسین تابنده رضا علی شاه قدس الله نفسه زکیه. جمعی از اطفال نیز مجذوب شده دست از دنیا کشیدند و رو به مقتل شتافتند. پسر مسلم ابن اوسجه و دو پسر عبدالله جعفر اون و محمد و چند نفر دیگر بنا به بعض تواریخ و قاسم ابن حسن به عقیده جمهور خردسال بودند. حتی با آنکه محبت مادر نسبت به اولاد طبیعی است و راضی نمی شود که خاری به پای اولاد بخلد، معذاله چند نفر از آنها اولاد خود را به قتال و یاری حسین علیه السلام تحریض نمودند. از جمله زینب علیه السلام دو طفل خود را به جنگ فرستاد و عبدالله ابن جعفر نیز آن دو را در موقع حرکت از مکه به یاری آن حضرت وصیت نمود و زوجه مسلم ابن اوسجه پسر را ترغیب به جهاد کرد. وهب ابن عبدالله کلبی که تازه داماد و تازه مسلمان بود پس از جنگ زیاد برگشت و به مادر گفت آیا از من راضی هستی؟ گفت از تو راضی نشوم مگر وقتی که در پیش روی حسین علیه السلام کشته شوی. پس از شهادت وی نیز که دشمن سر او را جلوی خیمه مادرش انداخت، می نویسند مادر وهب آن سر را مجدد به طرف دشمن انداخت و گفت ما سری را که در راه خدا دادیم بر نمی گردانیم. در اینجا کمال جاذبه حسینی علیه السلام معلوم می شود، زیرا محبتش طوری در قلوب این مادر جای گرفته بود که محبت مادری و پسری از بین رفته بود. البته این قسمش خاص شایان ستایش و تمجیدند. شهادت طفل کوچک و اهمیت آن در این قضیه، قساوت قلب بنی امیه نیز به جایی رسیده بود که از طفل رضیع هم دست بر نداشتند. آن طفل به عقیده عموم علی و بنا به قول بعضی عبدالله نام داشت. در مدت عمر او نیز خلاف است، ولی از دو سال بیشتر ننوشتند. در حقیقت اتمام قضیه کربلا به کشته شدن آن طفل بود، زیرا اگر او کشته نمی شد ممکن بود امر بر بعضی مشتبه و مظلومیت آن حضرت به خوبی واضح و هویدا نگردد و نیز نتایج وخیمه این قبیل امور زودتر ظاهر می شود. چه طفل کوچک طبعاً بیگناه و قتل او به قانون انسانیت روانی است. در جنگ های امروزه می بینیم که کشتن کودکان و زنان و مردانی که در جنگ شرکت ندارند و بمباران شهرهای بلادفاع یا مراکز غیر نظامی بر خلاف قوانین بین المللی است و قانون عقل و وجدان نیز حکم می کند که نسبت به کودکان اذیت روا ندارند. لذا اذیت کردن آنها زودتر اثر خود را می بخشد. از این رو این قضیه یکی از عوامل مهم اتمام مرام حسین علیه السلام بود. واضح است که هر کس برای دوست خود چیزهایی را که لیاقت داشته باشند هدیه می کند و در قربانی نمودن گوسفندان لایق و
گوسفندان لایق و کمسال بیشتر جدیت دارد. اما حسین علیه السلام هرچه داشت از کوچک و بزرگ قربانی راه محبوب و معشوق خود کرد. لیکن قربانی این طفل از همه مهمتر بود. عمان سامانی گوید لاجرم چون آن حریف پاک باز در قمار عاشقی شد پاک باز، شد برون با کیسه پرداخته، مایه را از جزء و از کل باخته، رقص رقصان از نشاط باختن، منبسط از کیسه را پرداختن. و شاید علت این که حضرت از میان شهدا فقط آن طفل را به خاک سپرد این بود که دشمن بعداً نگوید کشتن آن طفل از روی عمد نبود و کسی به قصد قتل وی تیری رها نکرده، لذا او را به خاک سپرد تا در نتیجه نفش قبر و جدا نمودن سر آن طفل معلوم شود که شهادت او به دست دشمن از روی عمد بوده، وگرنه جسد او را که دفن شده نبایستی دوباره متعرض شوند. به میدان رفتن حسین علیه السلام، چون هیچ کس باقی نمانده بود، خود حسین علیه السلام مهیای عزیمت به قربانگاه عشق گردید. البته قربانی های دیگر مقدمه این قربانی بزرگ عالم انسانیت هست. این قربانی موجب وصال تام و ارتفاع اسنینیت و حتی عقل را نیز در آنجا راه نیست. چنانکه عمان سامانی در اشعار خود زبان حال آن حضرت را در جواب جبرئیل گوید که شاه گفت ای محرم اسرار ما از یار ما، گرچه تو محرم به صاحب خانه ای، لیک تا اندازه ای بیگانه ای، آن که از پیشش سلام آورده ای و آن که از نزدش پیام آورده ای، بی حجاب اینک در آغوش من است، بی تو رازش جمله در گوش من است. جبرئیلا رفتنت زینجا نکوست، پرده کم شو در میان ما و دوست. هدایت جوان نصرانی. در همین حالت نیز جاذبه حسین علیه السلام کار خود را کرد و جوان نصرانی را که به قصد قتل آن حضرت آمده بود کشانیده، او نیز اسلام آورد و کشته شد. خود مکالمه در این مورد با آن جوان و هدایت کسی که مدتها در طلب حق و حقیقت بوده و مجاهده نموده و هنوز به مقصد نرسیده بود، آن هم در چنین حالی که این همه دشمن دور او را گرفته و این همه بلایا وارد شده، اصحاب و اقوام شهید گشته، زنها در شرف اسیری هستند، زخمهای فراوان بر بدنش وارد آمده، قوای بدنی تحلیل رفته و در حال احتضار است، مشخص نیست. اما بزرگترین دلیل و شاهد عظمت این یکتا قاعد است که بشری است فوق بشر، که می توان گفت حسینون بشرون کیف بشر، ربه فیه تجلا و زهر. آگاه باش حسین علیه السلام بشری است، ولی چگونه بشری؟ خدای او در او تجلی نموده است. و در اینجا به خوبی معلوم می شود که یگان منظور و مقصود او از اول عمر راهنمایی گمگشتگان بوده
که در این حال نیز آن جوان را هدایت کرده و در ردیف شهدای کربلا قرار داد. قضیه جانگداز و شهادت حسین علیه السلام. پس از او خود حضرت علیه السلام شهید شد. در این مورد نیز عظمت و قوت قلب خود را نشان داد و به قاتل خیش که به واسطه استراب قلب و لرزش اندام به ویژه دست و کندی خنجر و جهت معنا به واسطه اینکه گلوی آن حضرت که بوسگاه پیامبر خدا بود نتوانست سر آن حضرت را از گلو ببرد، فرمود که سر مرا از پشت ببر. و مقصود حقیقی او این بود که زودتر به مقصود اعلا برسد و نهایت شقاوت شمر هم بر همه کس معلوم گردد و به علاوه عظمت قضیه و اجر او نیز زیادتر باشد. عمر ابو نصر در کتاب خود می نویسد که سنان ابن انس آن حضرت را سر برید و معروف آن است که سنان نیزه‌ای بر زیر گلوی مبارکش فرود آورد که حضرت مدتی بیهوش بود و سپس شمر آمد و سر حضرت را برید. در خبر زیارت هست السلام علی من نهره منهور و این عبارت دلالت دارد که نیزه سنان کار آن حضرت را تمام کرد که اگر بعداً آن را هم نمی بریدن باز به زودی روحش به مقام قرب اعلا نائل می گردید. بعضی هم گفتند که حسین ابن نمیر نخستین تیری بود که انداخت، سپس فرود آمده سر مطهر را برید. جمعی هم مهاجر ابن اوس تمیمی و گروه کثیر ابن عبدالله شعبی و عده خولی ابن یزید اسفهی را قاتل گفتند. از کشف الغمه منقول است که نصر ابن خرشه زیایی شمشیری بر گلوی حضرت زد، آنگاه خولی این سر را جدا کرد و بعضی شم را قاتل اعلام نمودند. انقلاب عالم در قتل حسین علیه السلام. آنچه در این موقع نوشتند از قبیل گرفتن خورشید و زمین لرزه و گردباد زیاد اگر در ظاهر واقع نشده باشد در مرتبه واقع و حقیقت درست و محقق است، زیرا امام و ولی به عقیده شیعه قلب عالم است و چون به قلب عالم آسیب برسد تمام اجزا مضطربند. این قسمت حتی در بعض کتب اهل سنت نیز مذکور است، چنان که ابن حجر عسقلانی در کتاب صواعق المحرقه ذکر کرده و خلاصه ترجمه آن این است که در روز شهادت آن حضرت آثار زیادی بروز کرد، چنان که از جمله آسمان به طوری تاریک شد که ستارگان در وسط روز دیده شدند. مردم وحشت کرده گمان کردن قیامت به پا خواسته است. این استراب در رحلت هر یک از انبیا و اولیای خداوند هست. چون قتل حسین علیه السلام از همه فجیع‌تر بوده، البته استراب در قتل او شدیدتر و ممکن است این استراب در بعض لشکر نیز اثر کرده و ملتفت شده باشند و محتمل است که کسوف ظاهری هم مراد باشد که از کثرت گرد و خاک هم جلوی خورشید گرفته و هوا تاریک شده باشد. و آنچه از ترماه ابن عدی نقل شده که پس از قتل حسین علیه السلام 20 از سوار با لباس سفید آمدند و نعش حسین علیه السلام را پیدا کردند. من گمان کردم ابن زیاد است، ولی از مذاکرات فهمیدم که پیامبر ما محمد صلی الله با جمعی از انبیا آمده است. این نسبت به حال او صحیح است، زیرا در آن موقع
در آن موقع استراب و انقلاب از این مشاهدات زیاد می شود و آن به واسطه اتصال روح است به عوالم مجرده. ترمانی است که خود در میان شهدا افتاده مجروح و بیهوش بود و در آن موقع که آن انقلاب عظیم پدید شد به هوش آمد. چون آن اوضاع را مشاهده کرد، فکر و واهمه خود را در باخت. انقلاب عالم نیز در او مؤثر شد. وجهه باطنه و روح باقی بروز کرده، چشم دلش بینا گردید و پیامبر را زیارت نمود. از این قبیل است غالب مشاهدات امثال زن خولی موقعی که سر مطهر در مطبخ آنها بود یا شنیدن آواز از سر بریده‌ای که نسبت به همه کس نبوده مگر در دو مورد که ظاهراً هم واقع شد و آواز سر بریده حسین علیه السلام را عموم حضار شنیدند. دیدن محمد صلی الله و علی علیه السلام و امثال این قضایا به چشم باطن بود که عظمت آن بیشتر است از دیدن به چشم ظاهر. این بود خلاصه وقایع روز عاشورا و شهادت حضرت ابی عبدالله الحسین و یاران او که این مصائب را برای وصال تام و رفع حجب بین او و محبوب قبول کرد و به عموم جامعه مسلمین دستور داد که تا پای جان اساس مقدس دیانت اسلام را حفظ نمایند و الا موجب ذلت مسلمین می شوند. همانطوری که حسین علیه السلام تا جان در بدن داشت در حفظ اساس دیانت کوشیده و در راه دین شربت شهادت را نوشید و نام نامی خود را به شهادت و عظمت برقرار نمود. و البته مناسب است که جامعه شیعه و پیروان آن بزرگوار در روز عاشورا به یاد آن حضرت و پیروان او بوده بیشتر در اصلاح باطن خود بکوشند، زیرا آن روز روزی است که کاروانی از سالکان که مجذوب صرف بودند به وصال تام و دائم رسیدند و درهای رحمت به روی آنها بازگردید. و البته شخص کریم هرگاه دری باز کند به طفیل مدعوین جمع دیگر را نیز میپذیرد و به علاوه روح آنها نیز در این روز بیشتر متوجه پیروان است، زیرا این روز برای آنها بالاترین عید و جشن بود و از آن فراموشی ندارند و کسانی را هم که به یاد آنها باشند بیشتر مورد لطف و مرحمت خود قرار می دهند. فصل 13. صدق الله. بسم الله الرحمن الرحیم.
در بیان مهیا شدن آن میدان مردی را، چابک سوار و پای در رکاب آوردن آن سید بزرگوار، و مکالمات با ذوالجناح و ذوالفقار بر مشرب صافی مذاقان گوید. دیگرم شوری به آب و گل رسید، گاه میدان داری این دل رسید. نوبت پا در رکاب آوردن است، اسب عشرت را سواری کردن است، کز سرمستی سبک سازم انان، سرگرام بر لشکر مطلب زنان، روی در میدان این دفتر کنم، شرح میدان رفتن شه سر کنم، باز گویم آن شه دنیا و دین، سرور و سر حلقه اهل یقین، چون که خود را یک و تنها بدید، خیشتن را دور از آن تنها بدید، قد برای رفتن از جا راست کرد، هر تدارک خاطرش میخواست کرد، پا نهاد از روی همت در رکاب، کرد با اسب از سر شفقت خطا، کی سبک پر ذوالجناح تیزتنگ، گرد نعلی سرمه چشم ملک، ای سماوی جلوه قدسی خرام، ای ز مبدع تا معادت نیمگاه، ای به صورت کرده تیه آب و گل، وی به معنی پویت در جان و دل، ای به رفتار از تفکر تیزتر، وی براق عقل چابک خیزتر، رو به کوی دوست منهاج من است،
دیده با کن وقت معراج من است، بود به شب معراج آن گیتی فروز، ای عجب معراج من باشد به روز. تو براق آسمان پیمای من، روز عاشورا شب اسرای من، بس حقوقا گر منت بر ذمت است، ای سمت نازم زمان همت است. کز میان دشمنم آری برون، رو به کوی دوست گردی رهنمون، پس به چالاکی به پشت زین نشست، این بگفت و برد سوی تیغ دست. ای مشش از الفقار دل شکاف، مدتی شد تا که ماندی در غلاف، آنقدر در جای خود کردی درنگ، تا گرفت آینه اسلام زنگ. هان و هان ای جوهر خاکستری، زنگ این آینه می باید بری. من کنم زنگ از تو پاک ای تابناک، کن تو این آینه را از زنگ پاک. من تو را صیقل دهم از آگهی، تا تو آن آینه را صیقل دهی. شد چو بیمار از حرارت ناشکیب، مصلحت را خون از او ریزد طبیب. چون که فاسد گشت خون اندر مزاج، بیشتر باشد به کار اندر علاج. در مزاج کف شد خون بیشتر، سر برآور ای خدا را نیشتر. در بیان عنانگیری بانوی سراپرده عظمت و کبریایی حضرت زینب سلام الله علیها، که آن یک تاز میدان و هویت را خاتمه متعلقات بود و شرزمه ای از مراتب و مقامات آن ناموس ربانی و عصمت یزدانی، که در عالم تحمل بار محبت کامل بود و ودیعت مطلقه را واسطه و حامل، بر مذاق عارفان گوید. خواهرش بر سینه و بر سرزنان، رفت تا گیرد برادر را انام. سیل اشکش بس بر شهراه را، دود آهش کرد حیران شاه را. در قفای شاه رفتی هر زمان، بانگ محلن محلش بر آسمان. کی سوار سرگران کم کن شتاب، جان من لختی سبکتر زن رکاب. تا ببوسم آن رخ دلجوی تو،
تا ببویم آن شکنج موی تو. شه سراپا گرم شوق و مست ناز، گوشه چشمی به آن سو کرد باز. دید مشکین موی از جنس زنان، بر فلک دستی و دستی بر انام. زن مگو مرد آفرین روزگار، زن مگو بنت الجلال اخت الوقار، زن مگو خاک درش نقش جبین، زن مگو دستی دست خدا در آستین. باز دل بر عقل میگیرد انام، اهل دل را آتش اندر جان زنان. میدراند پرده اهل راز را، میزند با ما مخالف ساز را. پنجن در جامعه جان میبرد، صبر و طاقت را گریبان میدرد. هر زمان هنگام ای سر میکند، گر کنم من اش فزون تر می کنه. اندر این مطلب انان از من گرفت، من از او گوش او زبان از من گرفت. می کند مستی به آواز بلند، کینقدر در پرد مطلب تا به چند. سرخوش از صحبای آگاهی شدم، دیگر اینجا زینب اللهی شدم. مدعی گو کم کنی افسانه را، پنده بی سا پنده بی حاصل مده دیوانه را. کار عاقل رازها بنهفتن است، کار دیوانه پریشان گفتن است. خشت بر دریا زدن بی حاصل است، مشت بر سندان نکار عاقل است. لیکن اندر مشرب فرزانگان، همرهی صعب است با دیوانگان. بسم الله الرحمن الرحیم. و اشارت به آن موحد بی نیاز و مجاهد خانه برانداز که گرد تعلقات را به کلی به باران مجاهده فرو نشانید و نقود تعینات را به هوای مشاهده برفشانید و
و شرزمه ای از حالات جناب علی اکبر سلام الله علیه که در مرتبه والاترین تعینات و در منزله بالاترین تعلقات بود. ای جان خدا خدای من وای باز من در هر قدم در ذکر شاه از تعلق گردیای سد را پیش مطلب صد بابی می شود چهره مقصد را حجابی می شود ساقی منظور جان افروز من ای دوست ای تو آن پیر تعلق سوز من ای دوست دردهان صحبای جان پرورد را خوش به آبی برنشان این گرد را تا که ذکر شاه جان بازان کنم روی دل با خان پردازان کنم کرد ایثار آنچه گرد آورده بود سوخت هرچان آرزو را پرده بود چشم پوشید از همه آزادگان از برادر و از برادر زادگان از تعلق پرده ای دیگر نماند صد راهی جز علی اکبر نماند صد راهی جز علی اکبر نماند اجتهادی داشت از انداز بیش کان یکی را نیز بردارد ز پیش ناگه اکبر با رخ افروخته خرمن آزادگان را سوخته ماه رویش کرده از غیرت عرق همچو شبنم صبح دم بر گل ورق آمد و افتاد و از ره با شتاب همچو طفل عشق بر دامان باب کی پدر جان همراهان بستند بار ماند بار افتادن در ره گذار گام زن در سایه توبی شدند جام زن با یار کروبی شدند قاسم و عبدالله و عباس و آن آستین افشان ز رفعت بر دو کن از سپهرم غایت دلتنگی است کس و اکبر را
چه وقت لنگی است، دیر شد هنگام رفتن ای پدر، رخصتی گر هست باری زودتر. در جواب از تنگ شکر قند ریخت، شکر از لبهای شکر خند ریخت. گفت که فرزند مقبل آمدی، آفت جان رهزن دل آمدی، کرده ای از حق تجلی ای پسر، زین تجلی فتنه ها داری به سر، راست بهر فتنه قامت کرده ای، به که از این قامت قیامت کردی، از رخت مست غرورم میکنی، از مراد خیش دورم میکنی، گه دلم پیش تو گاهی پیش او رو که در یک دل نمی گنجد دودوش.